فلوراید یه نوع سمیه که خیلی هم خطرناکه. خیلی زمانهای پیش هیتلر این سم رو ریخت توی آب توی کمپ‌ها، می‌خواست آگاهیشون رو بیاره پایین دیگه، اونایی که اسیر کردن. بعد از اونم کمپانی کالگیت از فلوراید استفاده کرد توی خمیر دندوناتون. هست چه کار میکنه؟ آهک میبنده. یه قسمت مغزتون آهکی شده مثل سنگ شده. قسمتی داخل مغز هست وسط مغزت اینجاست، بهش میگن غده پاینیال مغز. یه لنزی توی مغزت هست مثل چشمه، بهش چشم سوم هم میگن. یه قسمت مغزته، اون قسمت مغزت شات داون شده، مثل سنگ شده. اون قسمت مغزت غیر فعال شده دیگه، شما انرژی به اونجا نمیرسه، میتونی استفاده کنی از اون قسمت مغز. تمام قدرت انسان هم به اون مغزته، میتونی به 100% مغز استفاده کنی. فلوراید نباید مصرف کنی. توی خمیر دندون لثات میزنه، از تو لثات جذب میشه میره اون تو. کلا تبدیل به یک برده میکنه. قسمت مغزت و چشم سومت که دسترسی داری به روحت وصل بشی، به جهان هستی و به جهانهای دیگه و همه چی وصل بشی رو، اونو از بچگی از کار میندازن.